سلام، وقت بخیر. امروز در خدمتتون هستیم با یه لایوی که فکر کنم امیدوارم که مفید باشه. ببخشید من یه تایمی درگیر بودم، یه ذره درگیر جابجایی خونه و اینا بودیم، یه فاصله گپی افتاده بود بین اون حالا مسیری که داشتیم میرفتیم، ولی خب فکر کنم تو این جلسه جبران بشه. امروز تا قبل از اینکه حالا استفان بیاد من شروع میکنم یه ذره صحبت کردن در مورد اینکه حالا امروز میخوایم چی بگیم. امروز در رابطه با پروژه ایاس میخوایم صحبت بکنیم. حالا توکن ایوس احتمالا خیلیاتون شنیده باشین. امروز بخش دو تا پارت داریم. بخش اول صحبتمون با استفان خواهد بود، استفان بویسن، که حالا بعداً لینک آیدیشو من میذارم که دوستان ببینم، و بعدش هم تو تیکه دوم در رابطه با همین موضوع با آرش ملکی عزیز صحبت خواهیم کرد. هدف اینه که ببین خیلی از دوستان از من حالا تو پی وی توی پیام‌های مختلف میپرسیدن که چه توکن هایی رو، چه کوین هایی رو پیشنهاد میدیم برای سرمایه گذاری میان مدت، بلند مدت. خب جوابی که من همیشه میدادم اینه که شما باید چیز بکنیم، باید توکن های برتر، کوین مارکت کپ و مثلا 10 تایی برتر و 20 تایی برتر رو که نگاه کنیم و باید بریم چک کنیم ببینیم خب کدومش خوبه کدومش بده. ایوس امروز که من چک میکردم نهمیه، یعنی نهمین کوین برتره و جالبه، یکی از کوین هایی که من خودم به شخصه بهش علاقه دارم به دلایل مختلف، و امروز یکم بیشتر در مورد صحبت میکنیم که اصلا چی هست، چه جوریه و به چه صورتی، یعنی چه شاخصه هایی رو باید بررسی که حالا در ادامه با آرش یه ذره در مورد کلا تحلیل فاندامنتال و تحلیل بنیادی صحبت میکنیم که وقتی میخوایم یه توکنی رو، یه کوینی رو انتخاب بکنیم برای سرمایه گذاری به چه شاخصه هایی باید دقت کنیم. من یه ویدیویی رو یه هفته‌ای بود که ضبط کرده بودم در مورد تحلیل فاندامنتال ایوس که به خاطر حجم زیادش نتونستم بارگذاریش کنم، که حالا امروز بالاخره تونستم با یه داستانی چیز بکنم، با یه داستانی به یه روشی بالاخره تونستم حجمش رو کم کنم که حالا بعد از این لایو اونم آپلود میکنم. اگر کسی سوالی خاص در مورد ایوس داشت میتونه اونجا بپرسه و هر چقدرشو که ما بدونیم و دانشمون باشه بهتون جواب بدیم. من منتظرم که استفان درخواست فکر کنم بنده خدا نمیدونه که چجوری باید درخواست بده، چون قبلش داشت از من میپرسید که چجوری این کار رو باید انجام بدم. بذارین یه لحظه ببینم. چی کار میشه کرد؟ حتما آرش در مورد آینده سهمم ازش میپرسم، فقط نمیدونم چجوری باید به این بنده خدا بگم که ریکوست بده. Stefan, can you send me a request? آره حتما سیوم میکنیم. فقط داستان دارم با اینه که بیاد و ریکوست بدهد. الان من وسط لایوم چجوری میتونم به این بگم درخواست بده؟ Okay, I think Stefan is here. I need to send me a request to attend this live stream. Are you there? Can you hear me?
Stefan? Okay, I got it. Yes. امیدوارم بتونم همه صحبتش رو ترجمه کنم، برای اینکه لهجهش خیلی انگلیسی طوره تا آمریکایی و خیلی هم تون صحبت میکنه. تلاش میکنم که همش رو ترجمه کنم. خب waiting for Eos Nation تا من we are waiting for you, Stefan. Is unable to join. Okay, again. Okay. Hi, Stefan. Here we go. Yeah, finally we did it. You got it. Okay, I'm gonna turn off comment to okay, in this turn off commenting, just to focus on our conversation. Okay. Okay. Yeah. Okay. I guess I'll just hold my camera. Okay. Can you hear me? Yeah, we're good. Okay, great. Hey guys, today we're gonna talk about EOS blockchain and EOS Nation with Stefan. Thanks for being with us. I would let him to introduce himself. There's a lot of great content that we'll be sharing, and at the end we will get some questions from the list, and during your talk I need to translate some of your words to Persian, so I just speak a little slowly that I could to translate for people who are watching us. Okay, Sounds good. Here you go. Good. Thanks for having me, Reza. So hi everyone, my name is Stefan. I'm one of the co-founders of the EOS Nation, and I'm our Chief Community Officer. I had set up with my camera, with my desktop, but that clearly wasn't working at first. Now you can go handheld. We'll see how it goes. So I've been working exclusively on EOS with EOS Nation since before the mainnet launch. We started in February 2018, and it's been an incredible journey. There's been a lot of ups and downs. And we're currently now ranked well, actually the votes changed today. We're now ranked number 3, but we've been in the top 21 now for many months, for about 6 months or so. Mm-hmm. And I'm super happy to be here and happy to answer all of your questions. Yeah, thank you. Just let me to translate this part of your talk. میگه که من چندین ساله که حتی قبل از اینکه شبکه مینت اصلی EOS راه بیفته تو این شبکه بودم و به صورت تخصصی روی EOS دارم کار میکنم و حالا اینو داخل پرانتز بهتون بگم EOS Nation که فاندرش همین استفانه جزو 10 تا ولیدیتور برتر EOS هم. یعنی یکی از اونایی که یکی از اون 10 تا یکی از اون 21 ولیدیتوری که انتخاب میشن برای تولید بلاک بعدی یکیشون همینا هن. و داره میگه که بیش از 6 ماهه که ما جزو اون 10 تایی برتر بودیم و حالا ببینیم چی میشه. اوکی keep going. Okay, cool. Well, if you want to ask specific questions, I'm happy to answer them. Yes. First of all, I want to ask you, can you give me some background information about EOS blockchain, the goal of this project, and what's the difference between EOS and its competitor? You know, just answer this part. Okay, so first I'll give the brief overview of the ecosystem of EOS.
So Block One is the private company who did the very successful ICO in 2017. They raised $4 billion, and they've been developing an open source blockchain protocol software called EOS.io. The EOS mainnet was launched 2 years ago in June, right around this time, June 2018. And the EOS mainnet is built with the EOS.io software. Many block producer teams from around the world got together in June 2018 to launch this mainnet based off the balance snapshots of the ICO that Block One did. And Block One has not been a part of this launching process of the EOS network, and they have only recently begun to vote on it. So the EOS network is comprised of many different block producer teams. We're about 60 block producers right now that get paid by the network to maintain the network and to educate people on EOS. Okay, so let me to ask you, as you said, Block One is not participated right now as a block producer in EOS. That's right, and they never will be a block producer. Okay. They're a token holder. They have 10% of the tokens, and they just last week started voting with a small percent of their tokens. Okay. Let me to translate this part. میگه که چی گفت اول من بعضی وقتا میرم تو فاز که خودم گوش میکنم دیگه اصلا کلا فراموش میکنم که ترجمه کنم. گفت پروژه ایوس رو یه شرکت خصوصی به نام بلاک وان که حالا با آرش صحبت کردنی میگی، بلاک وان یه شرکتی بود که اومد و این پروژه رو استارت زد که 2 سال پیش آیسیوش برگزار شد. یه آیسیو خیلی جالب و خفنی داشت که حالا توی صحبتم با آرش بهش اشاره میکنم. یکی از دلایلی که من دوستش دارم مثلا همینه. حالا میگم که چقدر ایدهشون جالب بود برای برگزاری آیسیو و داره تاکید میکنه که بلاک وان الان در حال حاضر هیچ دخل و تصرفی تو پروژه ایاس نداره، چون این یه چالشیه که خیلی بهش میگن که یه پروژه شخصیه و دیسنترالایز نیست. Okay, I translate. What did you say? Great. So right now the EOS network, you know, the top 21 block producers are the ones that produce the blocks. And then there's about 40 others that are standby that don't have enough votes to be in the top 21, but that are still getting some votes to be ready to produce blocks if ever they were to move in the top 21. You can say they care about just top 50. Am I right? Around top 60 gets paid. 60. Right now, yeah. But as more votes come in, that threshold goes up a bit. Oh, okay, great. Yeah. So there's fewer teams now than last year, and we expect a few more teams to get cut off in the next year, let's say. میگه که ببینید، حالا من در حینی که لابلای صحبتاش توضیح هم بدم، ببینید مکانیزم اجماع ایاس مثل پروف آف ورک بیت کوین نیست. یه مکانیزم جدیدیه به نام دیپول، Delegated Proof of Stake. اینجا اینطوریه که 21 نماینده انتخاب میشن که بلاک بعدی رو تولید بکنن. چجوری اینا انتخاب میشن؟ بر اساس میزان ذخیره‌ای که دارن، میزان ذخیره توکن هایی از ایاس که استیک کردن. یعنی مثلا اگه هر چقدر تعداد توکن های بیشتری رو تو حسابشون داشته باشن حق رأی بیشتری دارن. که داره میگه 60 تای برتر همیشه آمادن که به عنوان بلاک پرودیوسر، یعنی تولید کننده بلاک بعدی انتخاب بشن. دیگه اون داستان پروف آف ورک و اون حجم بحثی که انتقادایی که مطرح میشد به پروف آف ورک و بیت کوین که انرژی زیادی مصرف میکنه و اینا دیگه اون اینور دیگه این داستانو نداریم. حالا در موردش یه ذره زودتر صحبت میکنیم. اوکی؟ Okay, great. So one of the big advantages of building on EOS or building on EOS.io, the software, is that this software is backed by one of the largest companies in crypto, which is Block One. They now have over 300 employees, a lot of them engineers, and some of them
solely focused on continuing to improve the EOS.io open source protocol. So the development of the underlying blockchain protocol is financed outside of the market cap of EOS at this point, right? So even if there's a market crash even further and there's low token price, Block One is still going to be delivering code updates at the same pace that they've been doing for the last 2 to 3 years. Maybe it's an advantage for some project like EOS. So it's a different model compared to Ethereum, right? Where Ethereum funding comes from the token price appreciation that they've been very fortunate to have significant appreciation over the last, let's say, 5 years since they launched. And the development model has been very much more decentralized. So we've seen grants in the Ethereum ecosystem given to many projects. Some fail, some succeed, and then, but there's been less, from what I understand, so I'm not in the Ethereum ecosystem that much, but from what I understand, you know, those are two very different approaches. So it's still unclear which is best, which is worst. We'll see how it all plays out. But that's one of the significant differences with EOS, is that the development of the protocol is not based on the success of the token price. I got it. Just let me to translate this part. Yeah. It was mentioning. میگه که جالب بود، یه نکته پوینتی رو میگه که من خودم هم تا حالا بهش دقت نکرده بودم. میگه ببین توی اتریوم قیمت توکن از کجا میاد؟ یعنی ارزش این اکوسیستم اتریوم، شبکه اتریوم از کجا میاد؟ از توکن پرایس، قیمت توکنش. خب میگه درسته که خیلی‌ها به ما میگن که ما دیسنترالایز نیستیم، ولی ایاس پشتش یه شرکتی به نام بلاک.1، خب که حتی اگر هر اتفاقی هم بیفته توکن پرایس بیاد پایین، ما یه پشتوانه‌ای داریم به نام بلاک وان و اینه که ما رو نگه میداره و داره میگه که اتفاقا این که ما دیسنترالایز نیستیم برامون یه مزیتیه. خب بعد داره اشاره میکنه که پروژه یعنی تشکل اتریوم هزاران توکن توش هستن که داره اون فاندی که میگیره رو پخش میکنه بین اینا. خب اما بلاک وان فقط داره روی ایوس کار میکنه، ددیکیتد روی ایوس داره کار میکنه و این یه مزیت رقابتی برای ما. Okay, I got your point. It was worth mentioning. Thank you. Great. Estefan, I'm gonna ask you about the main difference between EOS and its competitors, such as Ethereum, Neo, Tron. Can you give me what's really the advantage of EOS? The zero fee of transaction. I think it's worth mentioning, or another part of this project. Can you give us some information? Why? Sure. As an investor, I need to choose this instead of Ethereum with a big network and something like this. That's right. So first of all, for developers who are looking to build on these networks, EOS.io being programmable in C++ removes a large barrier to adoption compared to Ethereum, where you need to learn Solidity or other. So that's a big one. And then built on top of that is the very flexible account permission structure, which allows DApp developers and users to have a wide range of immutability inside their contracts. And the overall flexible nature of EOS allows these programmers more flexibility, I guess. I'm trying to keep it simple and short. What do you mean by more flexibility in nature? I can't understand. What did you say? So by that, EOS.io itself is highly customizable. So you can build on EOS.io without needing to build on the EOS network specifically, and only connect parts of your application to the EOS network.
and this EOSIO private chain that you're building on is highly customizable to your needs. Is it possible to have a private network on EOS like Ethereum? So it's a completely different chain, but EOSIO is an open source software. So anyone can take EOSIO and create their own private network, and you can make it permissioned and you can make it private and not public, right? Okay, just let me to translate and then I come back to you. I have a question for you. Great. یکی از مهمترین و اولین مزیت، من ازش پرسیدم که مزیت ایاس نسبت به اتریوم یا بقیه رقیباش چیه، ترون، نئو، و حالا توضیح میدم که چرا اینا رقیب هاشن، مثلا چرا بیت کوین رقیب ایاس نیست، اینو توضیح میدم. اشاره کرد که ایاس به زبان سی پلاس پلاس نوشته شده و کسایی که تو این حوزه، دیولپرایی که تو این حوزه کار میکنن، لازم نیست برن سالیدیتی یاد بگیرن مثل اتریوم و این یه مزیت برای ماست. بحث بعدیش بحث فلکسیبیلیتی رو داره اشاره میکنه، میگه خیلی انعطاف پذیره و به راحتی میتونن دیولپرها یه کپی، اولا که به شدت فلکسیبل و انعطاف پذیره برای توسعه اپلیکیشن ها و اوپن سورس، یعنی شما میتونی اینو کپی کنی، برداری یه نسخه پرایوت بر خودت بسازی و ایجاد بکنی. اوکی، I'm going to ask you about in terms of TPS, transaction per second. You know, scalability, I think it was a big difference between Ethereum and EOS. And I'm going to ask you about the comparison between EOS and Tron and Neo, the other blockchains that involved in this area. Mm-hmm. So I don't really know too much about the other blockchains. I can certainly explain about EOS. I know that there's been some debate on what a transaction actually is and the difference between a transaction and actions, which have a lot of actions. So in terms of scalability, EOS has by far the most actions of any public blockchain right now. In February, we were hitting more than 100 million actions per day, which is orders of magnitude higher than any other blockchain. How many dApps are living in EOS right now? Do you have any idea about this? No. We can look up on dApp Radar. I know there's always a few EOS dApps in the top dApp. The total amount, I'm not sure, and especially total amount that are still active. That always changes. I'm not sure on those numbers right now. But in terms of scalability, the EOS network has really shown that it's capable of sustaining extremely high levels of transactions continuously. Now, currently, the majority of these transactions on EOS is done by a airdrop coin that has almost no value. So clearly, there's a lot of what some people consider spam. You know, but since it's a permissionless network, anyone can use the capacity that's available. And right now, there's so much capacity available that these people are willing to pay just a fraction of a cost to run these transactions. Okay. So this leads into the resource model of EOS that is different. میگه که من ازش پرسیدم در رابطه با مقیاس پذیری چی میتونی بگی بین مقایسه بین نئو، ایاس، ترون و اتریوم. خب اتریوم که خب مقیاس پذیریش خیلی کمتر از ایاسه، اما ترون و نئو ادعا دارن که خیلی TPS transaction per second بالاتری دارن. میگه که توی فوریه ما یه تاچ داشتیم، مثلا یه حجم از ما چیزی رو گفت. پرسیدم ازش که چند تا دپس الان در حال حاضر روی ایاس لایو هستن و دارن کار میکنن، که گفت آمار دقیقی ندارم ولی میتونن چک بکنن، یعنی توی سایتی رو گفت که میشه اونجا چک کرد. و داره میگه که تو بحث مقیاس پذیری درسته که اکچوالی الان ما خیلی TPS نداریم، ولی تعداد یعنی توانایی اینو داریم که یه حجم عظیمی از ترانزکشن ها رو ساپورت بکنیم. Okay, thank you. Someone asked me about the future of EOS
token price. Can you give us some, what do you think about as an investor, as an EOS enthusiastic? What do you think about the future of EOS? Is it possible to touch again the $1,400, you know, about the price? Is it possible for EOS, or what do you think about the future in mid-term, in long term, you know? So for sure, short term is very hard to predict. It's kind of near impossible. I've tried and I've failed at predicting short-term crypto prices. It doesn't work. But long-term, I'm very confident that the network is still going to be there and accumulate a significant amount of value, because all of these projects that are launching on their own EOS.io chains will eventually use the mainnet as a source of liquidity and immutability. Mm-hmm. And so the long-term vision is that since EOS.io open source product protocol will continue to be developed by Block One, independent of everything else, all these different projects that are building on EOS.io will eventually be able to connect to the mainnet if they want higher amounts of liquidity for their tokens and higher amounts of immutability and transparency in terms of perhaps, yeah, exactly. Okay, just let me to translate this part. So that's a very long-term vision. پرسیدم که نظرت در رابطه با یعنی چی فکر میکنی در رابطه با میان مدت و دراز مدت در رابطه توکن US در مورد قیمتش. میگه که گفت میان مدت که خب نمیشه چیزی گفت، اصلا سخته پیش بینیش، اما برای دراز مدت میگه که یه سری برنامه‌ها دپ‌های عظیمی وجود داره که داره توسعه داده میشه و اینا اگه بخوان لیکویدیتی پیدا کنن باید وصلن به ایاس و اونجاست که این شبکه میترکه از لحاظ قیمتی و این آینده ایه که برای ایاس دارن میبینن. Someone asked about your you know which one of the competitor is you care about this, you know, EOS concerned about Ethereum or just Tron or Neo? Which one is more important? So we try to have an inclusionary vision and try to not be so competitive with other blockchains. I know at first EOS was advertised as Ethereum killer, but really the more blockchains that are successful, the better it is for everyone. So we're not really, if someone solves something on a blockchain and they have success, great. EOS is easy to integrate and connect with other blockchains. So, and we can see that with many of the cross-chain networks integrating EOS as one of their networks that they integrate. So I believe that there is still a network effect of all the blockchains together. And also, like I said, I'm not really looking up the details of these other projects, so I'm not sure exactly which one has better aspects in this domain or whatever. So I try to keep it big picture. It's so kind of you, because as an investor you need to care about a lot of cryptocurrencies and blockchains, and you need to take into consideration about, you know, the long-term vision and something like this. Okay. میگم پرسیدم ازش که کدوم یکی از بقیه‌هاتون رو جدی میگیرین. گفت که اولا ایاس رو اولا اینه که هر چقدر شبکه بلاکچین پروژه های بلاکچینی زیاد بشه این برای همه خوبه، و نکته دوم چیز کرد، گفت که خب من خیلی جزئیات بقیه رو ترک نمی کنم و نمیدونم که اصلا چی به چیه، ولی کلا ایاس وقتی اومد اینجوری اومد که بهش میگفتن اتریوم کیلر، یعنی اومده که اتریوم رو بکشه و احتمالاً جدی‌ترین رقیبش همون اتریوم خواهد بود که البته اینو ضمنی اشاره کرد، خیلی مؤدبانه اینو گفت که منم نظرم همینه. Okay, thank you, Stefan. I have just one more question. I heard about EOS last key. There's a smart contract for people who are transferring from the Ethereum to the EOS network. Do you have any plan or any vision to continue this last key, to recover this last key?
So we hope to eventually not renew this contract because it is not part of the system contracts of EOS.io. This is an additional smart contract that the block producers on EOS have added on. And this smart contract is only for people who have never touched their EOS account. Right? So there's no activities at all on the Genesis EOS account. And those people still have control of the Ethereum key that was linked to this Genesis account at the launch of the network. So if you used your account on EOS, you lost your keys. This does not help you at all. You lost your keys, that's game over. So you have any plan for continuing this on the main network of EOS? So the recovery for the Genesis account, we've renewed it for 1 year. So you have another 12 months right now to do it. I got it. We thought most people had done it because we gave a year. And then as soon as it expired, we got so many messages that are like, hey, I still haven't done it. Where's my money? And we're like, okay, we'll renew for another year. But hopefully the messaging is clear now that there's a 1 year. So we encourage people to do it. It's good enough. Do it now, yeah. So one more thing I do want to add about the advantages of EOS, and it speaks to the scalability and the power of EOS, is that recently we've developed, or Syed Jaffrey, one of the well-known developers and blog producer on EOS, he developed the Ethereum virtual machine inside EOS. Wow. So you can now literally take your code from Ethereum and run it in this smart contract, and your application, without any change, and your application will run on EOS. Wow, it sounds great. Yeah, I think it is. So this was an EOS.io challenge that Block One put out to the community with a $200,000 bounty. So Syed was the first to deliver a complete solution based on the specs that they required. And just recently, I think 2 weeks ago, he was announced as the winner of the challenge and received his $200,000. Wow. When this feature actually will be available on EOS? Now. Wow. It's open source. It's open source. Just let me, I'm so excited. Just let me translate. میگه که سال قبلیمون چی بود؟ یادم نیست سال قبلی چی بود، ولی یه چیزی گفت که خودم هم تحت تاثیر قرار گرفتم. گفت یه قابلیتی رو ایجاد کردیم که الان همین الان اوردی وجود داره و اونم اینه که دیگه لازم نیست کد اتریوم رو تغییر بدی. یعنی شما یه اسمارت کانترکت یه دپی روی اتریوم داشته باشی، همینجوری برمی‌داری یعنی میذاری توی ایاس. اومدن EVM، یعنی اون کامپایلری که داخل اتریوم هست رو اومدن توی ایاس پیاده سازیش کردن و این خیلی کار عجیب غریب و خفنیه ها. یعنی خیلی جالبه. من نمیدونستم اینو و گفت که 2 هفته پیش گویا این اتفاق افتاده و الان لایو و میتونن این کار بکنن. این خیلی میتونه به پتانسیل ایاس کمک بکنه. Yeah, okay, thank you. Is there I think I'm done, and is there any question or something you want to add to say? I'm here. Sure. So I will give a little tidbit to the short-term traders out there. So let's be honest, the price of EOS is going to follow the price of Bitcoin a fair amount, right? If Bitcoin goes up, EOS is likely going to go up. In terms of Satoshis, how will EOS perform compared to Bitcoin, which is always the benchmark? That's based on narrative, not really on how good the technology is, right? So we all know short-term crypto moves on stories and narratives. So the stories and narratives that are positive, that are upcoming for EOS, include Block One starting to be more active within the community. They've been very, very away. Also because of the lawsuits that they had to deal with the SEC, but those have been settled, those have been resolved. Now they're taking a more active in the governance of EOS. So this is gonna, and we've already seen, motivate block producers to
increase the quality of their output because of those large votes that Block 1 is starting to give out to the block producers. So that's one thing. Combined with that, Block 1 has also created a separate foundation called the Public Blockchain Engagement Team. So they actually hired the team that was formerly EOS New York, which was a very well-known and well-respected block producer on EOS. Wow. They've stopped being EOS New York. They've now been hired by Block 1 and the Public Blockchain Engagement Team. This team is going to set up an EOS foundation. Wow. The future will be for you. Exactly. So exactly. And then also we have Voice, the social media platform that's going, that invites are going to be sent out to other people than the Americans on July 4th, and then even more invites sent out, or even more open registration later on. And that's a product that's built on EOS.io, right? So Block 1 is launching Voice on their private chain and have plans to connect to the main chain later. So if we see that Voice is a very solid product that's built on an EOS.io chain, that's going to give confidence that the EOS network, the software it's built on, is very solid and can deliver apps that reach wide adoption and high usage. Okay. So I think those are the three things, short-term narrative stories that could help the Satoshi price of EOS. Yeah, thank you. It was good to see. Thank you. Okay, thank you, Stefan. It was a pleasure for me to talk with you today, and thanks for being with us. I think I'm gonna continue with Arash after you, and thank you. I will send you if any question people have, and thanks for today. Have a good one. Great, thanks for having me. Follow us on Twitter, EOS Nation on Twitter, and visit our website, eosnation.io for all the good news about EOS. Thanks for having me. Bye, everyone. خب تا آرش بیاد من این یه تیکر رو ترجمه کنم که خیلی خوب بود. گفت آخرش برای کسایی که آرش جان تو یه ریکوست بدی من ادت میکنم. گفت که برای کسایی که برای شورت ترم تریدر ها یه چیزایی بگم که براشون جالب باشه. این بود که الان میگم بذار آرش بیارم. چی شد؟ آرش go to leave. اوکی. چند تا نکته گفت. یکی این گفت که ما یه سری سلام آرش میشنوی؟ آره میشنوم. من یه تیکه بخش آخرش رو ترجمه کنم. افتاد. بذار من یه تیکه آخر ترجمه کنم که خودم ذوق زده شدم ازش، بعدش بریم ادامه بحثمون. گفت ما یه سری مشکلات قانونی داشتیم سر ایاس که حل شده و این یه سری از موانع خیلی زیادی که داشتیم الان حل شده و تو شورت ترم شما خیلی رشد زیادی از ایاس خواهید دید. این یک. نکته دوم گفت یه ایاس نتورک، ایاس نیویورک وجود داره که این جزو 50 تا بلاک پرودیوسر برتر بوده همیشه. خب گفت بلاک وان رفته اونا رو استخدام کرده که بیان توسعه بدن پروژه های اصلی پابلیک ایاس رو و اون تیم خیلی قویه و بلاک وان رفته استخدامشون کرده که بیان این کارا رو انجام بدن و احتمالاً بعد از این توسعه خیلی زیادی خواهید دید. بخش سومی که بهش اشاره کرد پروژه وایس بود. وایس یه سوشیال مدیاست که چند وقت پیش ازش رونمایی کرده بودن، الان داره میگه که دیگه عملیاتی شده و احتمالاً خبرش رو چند وقت دیگه میبینید. وایس یکی از پروژه‌های خیلی خوبه. حالا اگه بعداً خواستید در موردش یه جلسه کامل صحبت بکنم، یه سری پستی چیزی میذارم در موردش، خیلی خوبه. یکی از میتونم بگم سوشیال مدیاها رو بستر بلاک چینه که واقعاً روش کار کردن و واقعاً از تجربه‌های مختلفی که تو این حوزه ایجاد شده اومدن استفاده کردن. همین تمام. سلام.
سلام عزیزم. رضا جان عالی بود. این فکر قربانم. کنم از دوتای قبلی خیلی جذاب‌تر بود و دیتاهای جالبی داشت میداد. آره اطلاعات خیلی خوبی داشت میداد. من ببخشید کامنت ها رو بستم که بتونیم یه ذره صحبت بکنیم. آره خیلی دیتاش جالب بود. راجع به بلاک وان صحبت کرد که خب مدیر عاملش در واقع براندر بلومره. بعد من یه ذره داشتم الان نگاه می‌کردم، به صنعت ساخت و ساز داشتن کار میکردن تا سال 2014 و بعد از اون میان تو بلاک چین و یه شرکت مولتی بیلیاردره، خیلی پول دارن. خیلی عجیب غریبیه. حالا میگم، الان من در موردش صحبت میکنم. میگم آرش یه ذره در مورد ایاس صحبت بکنیم که ببینیم اصلا چی بوده، یه جنبندی بکنیم که اصلا این پروژه چی بوده، اهداف این پروژه چیه. اتریوم کیلر رو داشتی. خیلی خوب بود. ببین اینا یه کاری کردن، گفتم یه آی سی او داشتن. خب یه چیزی بگم، اینا ببین مثلا یه کار عجیب کرده بودن. ایاس وقتی اومد یه توکن رو به سر اتریوم بود، یعنی رفت یه توکن تعریف کرد برای آی سی اوش روی اتریوم. بعدش 1 سال آی سی اوش طول کشید. 1 سال یعنی 355 روز آی سی او داشت و تو این مدت یه حجم عظیمی، فکر کنم 4 میلیون دلار تونست جذب بکنه اگه اشتباه نکنم. آره 4.1 میلیارد دلار، ببخشید 4.1 میلیون دلار جذب سرمایه داشت. خب و این خیلی عدد زیادیه در مقابل اتریوم که مثلا 1.8 میلیون بود، خیلی زیاد بود. خب بعد از اینکه شبکه شکل گرفت، آرش اومد جدا شد از اتریوم. ببین فکر کن تو 1 سال آی سی او تو رو اتریوم برگزار کنی، بعد از اتریوم جدا بشی. این یکی از پولیتیکاشون بود. خیلیا به این انتقاد میکنن، خب که میگن آقا تو که میخواستی مثلا شبکه بلاکچین خودتو بسازی، چرا رفتی رو اتریوم؟ اتفاقا من میگم این پولیتیکش بود. میخواست نشون بده که ببین با این وضعیتی که من اومدم میتونم از این جدا بشم و این توانایی رو دارم که همین اتفاق هم افتاد. ببین نسبت به نئو که مثلا 3 سال قبلتر، نئو سال 2014 معرفی شده، این سال 2017 اومده، بلا فاصله اصلا در عرض فکر کنم 2-3 ماه نئو رو گرفت، رد شد ازش. اصلا نئو این اوایلش همه فکر میکردن خودش اصلا یه برنامه است رو اتریوم، مثلا کسی نمیدونه. دقیقاً هیچکی جدیش نمیگیره و این پولیتیکشون بود اصلا. خب و اون بنده خدایی که گفتی در مورد مثلا همین براندن بلومر، آره یکی بنده خدای دیگه هم اینجا هست، اونم خیلی جالبه، دن لریمر. خب دن لریمر سی تی او شونه. دقیقاً. ببین در مورد دن لریمر خیلی حرف جالبی میزنن. خب دن لریمر کیا بوده؟ دن لریمر کجا بوده اصلا؟ تو بیت شیرز بود فکر کنم. آفرین، بیت شیرز اولیش بوده. بعد رفته استیمیتو راه انداخته، همون سوشیال مدیایی که بود صحبتشو می‌کردیم. بعد رفته استیمیتو راه انداخته، بعد اومده اینجا. خب یه نکته ای رو لابلای صحبت ها داشتیم آرش که اینم استفان هم اشاره میکرد بهش، تو فضا هم اگه بررسی کنی خیلی هم میگن راستش. الان یه نکته گفت من واقعا خودم از این دید نگاه نکرده بودم بهش، که آقا وقتی یه پروژه‌ای مثلا خیلی هم میگن دیسنترالایز نیست، ایاس دیسنترالایز نیست. مثلا همین استفان تو دانشگاه ما داشت اینجا صحبت میکرد، یکی بچه‌ها برای گفت نه شما که اصلا پروژه دیسنترالایز نیستی، شما که اصلا بلاکچین نیستین یا هر چیز دیگه. خب نکته خیلی قشنگی رو اشاره کرد، واقعا خودم از این دید بهش نگاه نکرده بودم. گفت که آقا درسته ما اصلا فرض کن دیسنترالایز نیستیم، ولی ما یه بلاک وان داریم، یه شرکتی داریم که حتی اگه توکن پرایس ما هم پایین باشه ما اینو پشتمون داریم و این یه مزیتیه، این یه قدرت برای ما. حالا ممکنه خیلی بگن نه ما نمیخوایم اینو. خب anyway شما برید سراغ پروژه‌ای که کاملا دیسنترالایز هستن، میدونی. یعنی این اون نکته‌ایه که به نظرم خیلی جالبه. بعد ببین اینا چند نکته‌های ریز کوچولو داره که باید بهش دقت کرد. ببین وسط صحبتاش یه چیزی گفت که ما دنبال این هستیم که کراس چین ها رو پیاده سازی بکنیم. کراس چین منظورش چیه؟ منظورش ارتباط
بلاک چین ها با یکدیگه است. خب تو نگاه کنی اینا اول با اتریوم شروع کردن، الان هم اومدن EVM اون کامپایلر دل فرض کن هسته اصلی و اتریوم رو اومدن تو خود ایاس پیاده سازی کردن. آره میگن اگه اتریوم یه کامپیوتر باشه ایاس سیستم عاملشه، دقیقاً انگار ویندوزشه. دقیقاً یعنی اومده این کارو کردن. بعد داره میگه کراس چین، یعنی که ما مشکلی نداریم با اینکه خودمون رو باز کنیم روی بلاک چین های مختلف دیگه. بعد وقتی اتریوم رو EVMش رو میان پیاده سازی میکنن، مطمئن باش بقیه رو هم میتونن پیاده سازی بکنن و اصلا براشون محدودیتی نخواهد داشت. یه نکته جالبی داره این بحث سی پلاس پلاس. اونایی که سی پلاس پلاس کار کردن، برنامه‌نویسی سی پلاس پلاس کار کردن، میدونن من چی میگم. پروژه هایی که میخوان اسکیلبل باشه میرن سراغ سی پلاس پلاس. یعنی یه زبانیه که به شدت تو این موضوع قویه، واقعا قویه سی پلاس پلاس تو این زمینه. سی و سی پلاس پلاس چون سطح دسترسی تا سیستم عامل رو میره. ببین زبان‌های برنامه‌نویسی از سطح پایین شروع میشن، زبان ماشین و اسمبلی تا هی میاد بالا. خب زبان ماشین و اسمبلی چجوریه؟ تو برنامه‌نویس میتونه رجیسترها رو هم جابجا کنه، توش بنویسه بخونه. یه ذره میاد بالا مدیریت حافظه، مدیریت منابع با برنامه نویسه، مثل زبان سی و سی پلاس پلاس. یه ذره میاد بالاتر میشه زبان سی شارپ یا مثلا البته جاوا هم تو همین لول. سی شارپ یه ذره میاد بالاتر، زبان‌های پایتون، زبان‌های کامپایلری جدا میشن. اینا هر چقدر تو میای بالاتر برنامه نویس راحت تر میکنه. خب ولی اختیار رو ازش میگیره، اختیار حافظه رو میگیره، اختیار منابع رو ازش میگیره و میده دسترسی کمتر، سرعت بیشتر. آفرین. یعنی داره یوزر فرندلی میکنه ولی از اون ور دسترسی رو کمتر کرده. در نتیجه شما نمیتونی پروژه‌های اسکیلبل داشته باشی، بحث سکیوریتی، مقیاس پذیری و این شاخصه هایی که وجود داره. ببین یه چند تا نکته آرش در مورد ایاس بگم. یکی از مهمترین نکاتی که گفتم اصلا این پروژه چیه؟ ببین مثلا پروژه، هدف این پروژه چیه؟ هدف ایاس توسعه یه پلتفرم مثل اتریوم برای برای نوشتن دی‌اپ ها، اپلیکیشن های غیر متمرکز. حالا چیا رو داریم تو کامیونیتی به غیر از این؟ اولش اتریوم رو داریم، نئو رو داریم، ترون رو داریم، ایاس رو داریم. اینا میشن پروژه های رقیبش. خب مکانیزم اجماع، البته ایاس رقیبش نیست دیگه، خودشه. نه منظورم اون چند تا دیگه بود. خب یه کار قشنگی انجام داده ایاس که فرق داره نسبت به اتریوم. اینایی که برنامه‌نویسن میدونن من چی دارم میگم. اینجا رو یه تیکر رو ایاس اومده مدیریت دیتابیس ها رو هم خودش داره انجام میده. یعنی مدیریت حساب ها هم با خود ایاسه دیگه. مثل اتریوم نیست که شما لازم باشه بری به عنوان برنامه‌نویس علاوه بر این که داری اون کارهای اسمارت کانترکت اینا رو می‌نویسی بیای همچین لایه‌ای رو هم خودت هندل بکنی. اینا رو همه رو ایاس برات هندل میکنه. این کار باعث شده چی بشه؟ آفرین. باعث شده که برنامه‌نویسا خیلی براشون راحت تره که روی ایاس کد بنویسن تا اتریوم که لازمه همه کارشو خودشون انجام بدن. این یه مزیت رقابتیه براش. خب و دیگه یه چند تا چیز جالب داره، مثلا کارمزد، حذف کارمزدشه، مقیاس پذیریشه. کارمزدش صفره. حالا تو فکر کن به عنوان یه دیولپر، به عنوان کسی که میخوای یه دپ بنویسی، ترجیح میدی کجا بری چیز بکنی؟ ترجیح میدی کجا بری برنامه‌نویسی بکنی؟ میدونی چی میگم؟ یعنی اومدن چیزایی رو تارگت قرار دادن که مشکلش قبلا لمس شده. خب یه نکته اینو بگم بعدش دیگه اگه سوالی بود من جواب میدم، کامنتارم باز میکنم. خب ببین یه نکته، یه سریا میگن آقا این پروژه دیسنترالایز نیست. خب من میخوام یه نکته رو بگم که تو بیا این همین آدمی که گفتم دن لریمر رو نگاه کن. دن لریمر کجا بوده قبل از ایاس؟ بیتشیز چیه؟ بیتشیز یه اکسچنجی بود که اولین اکسچنج بود که مفهوم اکسچنج دیسنترالایز رو معرفی کرد اصلا. یعنی اگر داری در مورد دیسنترالایز صحبت میکنی، این آدم موقعی که تو نمیدونستی دیسنترالایز چیه داشته تو این فضا کار میکرده.
حالا دیسنترالیزیشن رو گذاشته کنار، اومده زوم کرده رو اسکیلیبیلیتی، رو مقیاس پذیری. مقیاس پذیری یکی از مهمترین مشکلاتیه که بلاکچین های فعلی دارن. چرا؟ برای اینکه تو نمیتونی بیای بری توی مثلا اپلیکیشنی که روزانه فرض کن مثلا 10,000 تا ترانزکشن تی پی اس 10,000، تو نمیتونی بری اونجا حرف از ایاس یا هر پروژه دیگه‌ای بزنی، مثل اتریوم، مثل بیت کوین که مثلا ترانزکشن پر سکندش 7 میدونی چی دارم میگم؟ یعنی این مسئله براشون اینقدر مهم بوده که اصلا دیسنترالیزیشن گذاشته کنار. حالا یه سری میگه این آدم اصلا نمیدونه دیسنترالیزیشن یعنی چی. من در جواب اونا میگم اینها، اگر این آدم هیچ سنسی نسبت به دیسنترالیزیشن نداشت، تو نمیتونستی بیچر رو ازش ببینی. انتخاب کرده، ایاس انتخاب کرده بین اسکیلیبیلیتی و دیسنترالیزیشن، زوم کنه رو اسکیلیبیلیتی. چرا؟ براش کاملا معلومه، برای اینکه میخواد مینستریم اداپشن داشته باشه، میخواد حجم زیادی از بازار رو بگیره، میخواد مشکلاتی که بلاکچین های قبلی داشتن رو جواب بهش بده. میدونی؟ یعنی اینو نکته است. نظرم اگه خیلی خوب به جنبن میتونن بازار رو بگیرن، نه حتی حجم خیلی زیادو. کاملا بازار رو بگیرن. باهات کاملا موافقم. مشکل اصلی رو در واقع اینا دارن حل میکنن. این اتفاق میفته، کاملا فکر میکنم این اتفاق میفته و ایاسی رضا جان داری یواش یواش سیگنال میدی یا حواست هست که نه ببین یه جاهایی، ببین آرش، یه جاهایی دست خودت نیست. مثلا دوست داری واقعا یه کارایی میبینی، یه چیزایی میبینی که خب میبینی چقدر مثلا از بقیه جلوترن، چقدر قشنگ فکر کردن، چقدر به این نکات فکر کردن. میدونی این خیلی مهمه دیگه. این یه موضوعیه که بعضی وقتا آدم چی میگه، دامنم از کف برفت، فراموش میکنی که چی داری میگی. رضا یکی از بچه‌ها پرسیده از دکتر نورمحمدی بپرسید که الان تو پورتفولیوشون چه ارزهایی هست. بله الان بگم. من یه نکته‌ای بگم آرش، حالا خودت میدونی که من قبل از اینکه بیام اینجا هیچ کریپتوکارنسی نداشتم. اینجا که اومدم یه چند تا خریدم و یکیش ایاس بود. واقعا یکیش ایاس بود، یکیشو گفتم دیگه. آره. راجع به پروژه وایس اگه اطلاع داری؟ ببین وایس یه سوشیال مدیاست رو بستر ایاس. در همین حد فقط میتونم بگم که اینه همچین چیزیه. بعد یه چیز دیگه گفتن که دیپوز چیه دقیقاً؟ دیپوز یه مکانیزم خیلی کوتاه بگو. آره 5 دقیقه دیگه بیشتر فکر کنم وقت نداریم، چون باید 1 ساعت شد دیگه من سیوش کنم. دیپوز یه مکانیزم اجماع است. ببین ما اولین مکانیزم اجماع برای بیت کوین بود، پروف آف ورک بود، POW، که میگفت تو هر چقدر پردازش انجام بدی ما به ازاش پاداش میگیری. بعد از این یه مکانیزم اجماع اومد به نام POS، پروف آف استیک، میگفت تو لازم نیست سخت افزار بذاری که این کار رو انجام بده، بیا اون توکنا رو استیک کن، تو اکانتت نگه دار، هر چقدر داراییت بیشتر باشه حق رأیت بیشتر میشه. پوز یه مشکلی داشت. مشکلش چی بود؟ آدم‌هایی که دارایی کم داشتن حق رأی نداشتن. یه مکانیزمی اومد به نام دیپوز، دلیگیتد پروف آف استیک، میگفت آقا منی که دارایی کم دارم میتونم به یه نفری که اون بالاست رأی بدم، انگار دلیگیت بکنم، حق رأیم رو واگذار کنم به یه نفر دیگه. حالا اون آدم اگر بره و شرکت بکنه و درآمد داشته باشه به منم میده. این مکانیزمی بود که توسط حالا ایاس داره الان همینو پرسیدن، دارن میگن که خب اینجوری، خیلی ساده گفت میگه خب اینجوری تیم میکنن با همدیگه اون کاری که دوست دارن پیش بره. میکنن دقیقاً، زورشون زیاده. دقیقاً میکنن. اصلا میگم به خاطر همین داستاناست که یه سریا میگن ایاس دیسنترالایز نیست، به خاطر همینه. تازه در مورد پروژه استیم اگه یاد باشه صحبت کردیم، همینو گفتیم، اومدن تبانی کردن. من یه نکته بگم، لابلای صحبت یادم رفت بگم، استفان فاندر ایاس نیشنه. ایاس نیشن یه دونه از این بلاک پرودیوسراست خودش، این داشته باشین، یعنی خودش یه دونه از این بلاک پرودیوسراست که خودمون باید واسشیم بهش. آره یعنی قشنگ چیزه، قشنگ پتانسیل رو داره.
این طرف همه زندگیشو ول کرده چسبیده به ایاس و داره فقط بلاک ماین میکنه. دیگه آرش سوالی چیزی اگه هست بگو که فکر کنم یه 3 دقیقه دیگه بیشتر وقت نداریم. سوال من این ور که نمیبرم، روی لایو رو چک کنم ببینم. تا من چک کنم رضا، استفان در مورد آینده ایاس چی گفت؟ در مورد آینده ایاس لانگ ترمش رو گفت که پروژه‌ایه که واقعا ارزش سرمایه‌گذاری داره و شاخصه های چند تا موضوع مهم رو گفت که مشکلات قانونی داشتیم حل شده. بعد دیگه این که اون ایاس نیویورک رو گفت که آوردن استخدامش کردن که داره حجم عظیمی داره از برنامه ها رو داره توسعه میده برای خود ایاس و پروژه وایس رو گفت. این ستا رو گفت که گفت اینا تاثیرات خیلی زیادی داره و در لانگ ترم هم گفت ما داریم روی کراس بلاک چین ها داریم کار میکنیم، یعنی میخوایم ایاس رو وصل کنیم به بلاک چین های دیگه لازم نباشه کسی از یه بلاک چین دیگه بخواد بیاد اینجا مشکل داشته باشه. ما داریم رضا یه پروژه دیگه هم بود که قرار بود بلاک چین ها رو در واقع وصل کنه به هم دیگه. والا پروژه زیاد بوده آرش. خب نه یه دونه از همین آلتای خیلی معروف هم بود، فکر کنم سمت شرق آسیایی بود اگه اشتباه نکنم. نمیدونم ولی مثلا نئو خودش، مثلا نئو معروف به اتریوم ژاپنی دیگه، اونم کلش همین هستن، اتریوم ژاپن معروفه. خب مثلا نئو خودش یکی از پروژه‌های یکی از رقیباست واسه این، حالا واسه ایاس یکی از چون دقیقاً کارش همینه، فانکشنالیتیش دقیقاً همینه. نمیدونم واقعا کدوم. سوال بعدی خیلی سریع بپرسم، میگم برنامه‌های ایاس به نظرتون قوی‌تره یا اتریوم 2؟ ببین یه سایتی رو استفان گفت که حالا من یه ویدیویی رو حالا این تموم بشه امروز یا فردا در مورد ایاس خودم تحلیل فاندامنتالی که داشتم رو میذارم، آپلود میکنم. ویدیوشو ضبط کرده بودم نمیتونستم به خاطر حجمش بذارم، اینو میذارم اونجا، توضیح هم دادم. میگم این سایت رو، یه سایتی هست به نام دپ ریویو. خب دیپ ها یعنی اپلیکیشن های غیر متمرکز رو بلاکچین های مختلف رو بین اونجا چک کنید و میبینید که اونایی که رو ایاس هستن رو اتریومن چیا هستن و چقدر ترانزکشن دارن. این خیلی کمک میکنه بهتون، این خیلی زیاد کمک میکنه که شما بفهمید که برنامه‌های کدوم قوی ترن. نکته یه نکته طلایی، اپلیکیشن ها و بلاکچین هایی که میرن به سمت سوشیال مدیا فیوچر دست اوناست. اینو دقیقاً. خیلی عالی رضا جان، ممنونم. جلسه بعد راجع به تحلیل بنیادی یا همون تحلیل فاندامنتال با هم دیگه خواهیم داشت. حتما. مرسی، ممنونم ازت. سلامت باشی. مرسی از همگی. امیدوارم که خیلی خوب و امیدوارم که ببینیم چی شد. نه تموم نشد. امیدوارم که مفاهیم مفید بوده باشه. اگر سوالی چیزی بود دوستان لطف کنن تو کامنت بپرسن و هر چقدری که بتونیم من، استفان، آرش جواب میدیم و حالا اگر کامنتی، نظری در مورد کوین های دیگه، توکن های دیگه دارین بگین و انشالله میریم جلو تا ببینیم که به چه صورتی. خدا نگهدار همگی.